سلام دوستای عزیز، در این ویدیو کار میکنیم 8 بهترین شارتکتی که در کامپیوتر ما شما زیاد مورد استفاده قرار میدیم. شارتکت نمبر اول، وین کی همراه با نمبر 1 2 3 تا به 9. اگر ویندوز کی همراه با نمبر 1 پرس بکنیم، کدام اپلیکیشن هایی که در قسمت تاسک بار پن شدگی است، نمبر اولش که ما شما میبینیم ویندوز اکسپلورر در اینجا قرار داره، پن شده، ای رن میشه. اگر ما بگوییم که ویندوز اکسپلورر نه، فرض کنین اپلیکیشن وین باکس هم در اول قرار داره. حالا اگر وین کی همراه با 1 پرس میکنیم، ببینیم که وین باکس بر ما شما رن شد. حالا اگر وین کی همراه با 2 پرس بکنم، باید فایل اکسپلورر را برای ما شما باز بکنم. پرس میکنیم، اینه میبینیم که فایل اکسپلورر است. اگر وین کی 3 را پرس بکنیم، ببینیم پوتی کانفیگریشن در اینجا اپلیکیشن پوتی را شد. به می شکل وین کی همراه با 4 اگر ما پرس بکنم، میبینیم که گوگل کروم برای ما شما باز شد. به می شکل هر قدر که ما اینجا برنامه را پن کرده باشیم، از طرف چپ تا به طرف راست تا نمبر 9 را میتونیم که از این شارتکت استفاده کنیم. نمبر 2، وین کی پلاس ام. ویندوز کی همراه با ام که ما پرس بکنم، تمام اپلیکیشن ها یا ویندوهای باز شده را بر من مینیمایز میکنم. میبینید تمام اپلیکیشن ها بر ما شما مینیمایز شد. این ویندو به خاطر از اینکه آپشن مینیمایز نداره، به این خاطر این اپلیکیشن ما شما مینیمایز نشد، بقیه تمام اپلیکیشن ها رو میبینید که مینیمایز شد. نمبر 3، کنترل شیفت اسکیپ. تاسک منیجر را بر ما ظاهر می‌سازد. بعضی اوقات اگر ما بالای بعضی اپلیکیشن ها کار میکنیم، خود بعضی اپلیکیشن ها هنگ میکنه. و طور مثال من بالای این وین باکس کار میکنم، این وین باکس هنگ میشه، جام میکنه و ایره اگر ما خواسته باشیم که کلوز هم بکنیم، بازم کلوز نمیشه. پس اگر خواسته باشیم که ایره کلوز بکنیم، میایم از بخش تاسک منیجر در اینجا مو اپلیکیشن خود پیدا میکنیم که هنگ است. به طور مثال این وین باکس است، وین باکس از اینجا من پیدا میکنم، این وین باکس است و این وین باکس رایت کلیک کرده از اینجا برش میگیم که end process یا end task. وقتی end task میگیم، میبینیم که برنامه کلوز میشه. نمبر 4، وین کی ال. هر وقت خواسته باشیم که ما سکرین لاک بکنیم، یا فرض کنین ما بالای کامپیوتر کار میکنیم، ویندوها را باز کردیم، کار کرده رایستیم، دفعتا نیاز میشه که ما از کامپیوتر خود موقتی دور شویم و نمیخوایم که کس پروسس ما را ببینه، بالای کامپیوتر چی کار کردیم یا داخل کامپیوتر ما نشه. پس در این صورت ویندوز کی همراه با ال که پرس میکنیم، بر ما امی صفحه لاک میشه. نمبر 5، ویندوز دی یا وین کی دی. وین کی دی که از دسکتاپ بر ما ظاهر میشه. وقتی پرس میکنیم، تمام ویندوها هاید میشه و دسکتاپ ظاهر میشه. و دوباره اگر ما وین کی همراه با دی رو پرس بکنیم، تمام ویندوها را بر ما ظاهر میشه. نمبر 6، وین کی ارو کی. ویندوز کی را همراه با ارو کی طرف راست اگر پرس بکنیم، ویندوی اوپن شده را بر ما اسنپ میکنه به طرف راست و بعدیش هم میتونین از اینجا سلکت بکنید. فرض کنین من از اینجا انتخاب میکنم که در این قسمت اکسپلورر قرار میبینید، طرف چپ اکسپلورر قرار داره. نمبر 7، ویندوز کی پلاس تاب یا آلت پلاس تاب بر شما ویندوها را ظاهر میشه. ویندوهای باز شدگی را ما میتونیم که هر ویندو را خواسته باشیم سلکت بکنیم.
یا اگر آلت تب پرس میکنیم هم میتونیم در کدام ویندوی خواسته باشیم ما کرسر قرار بدیم، یا شفت اگر پرس بکنیم دوباره بک میکنیم. نمبر 8 Alt F4. Alt F4 را که پرس بکنیم ویندوها را بر ما کلوز کنیم، ویندوهای باز شده را. و اگر هیچ چیز ویندوی باز شده نداشته باشیم Alt F4 را که پرس بکنیم شت داون ویندوز ظاهر میشه که ما از اینجا میتونیم آپشن های هایبرنت اسنیپیا را هم سلکت